بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد آداب عبادت صدقه است. صدقه دادن امر بسیار مهم و بسیار بزرگی است در اسلام و آدابی داره. اولا یکی از آداب صدقه دادن اخلاص نیت هست. انسان نیتش خالصانه برای خداوند باشه و وقتی که کاری رو انجام میده، این در هر عبادتی شرطه که انسان خالصانه فقط برای خداوند بخواد، نیتش برای الله باشه، اخلاص درش باشه، یعنی خالصانه این کار رو انجام میده، نه برای ریا، نه برای اینکه مردم ازش تعریف بکنن، نه برای اینکه خلاصه دل مردم رو به دست بیاره. نه، هدفش رضایت الله هستش، رضایت پروردگار هستش. خداوند میفرماید و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. ما امر کرده نشدیم و ما امروا و به اونها امر کرده نشده مگر اینکه لیعبدوا الله مخلصین له، تا اینکه عبادت الله رو بکنن خالصانه. در جای دیگری خداوند میفرماید و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا، و خوراک میدن و علی حبه، و از روی محبت الهی به دیگران خوراک میدن. حالا به کی میدن؟ مسکین، یتیم و اسیر، به اینا خوراک میدن و هدفشون هم چیه؟ از روی حب الهی است. و اونها میگن انما نطعمکم لوجه الله، ما به خاطر رضای خدا به شما این خوراک رو میدیم. لا نريد منکم جزاء ولا شکر، از شما هیچی نمیخوایم، نه پاداش میخوایم نه اینکه تشکر، هیچ. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریر، ما فقط از پروردگار میترسیم، از روزی که دیگه همه عبوس هستن و عذاب الهی هستش. فوقاهم الله شر ذلک اليوم، و خداوند به خاطر نیتی که اینا کردن شر اون روز رو از اونها نگه داشته. و لقاهم نظرة و سرور، و به اونها خوشحالی داده و به حساب خندان بودن صورت وقتی خندان خوشحالی، اصلا بشوش هست انسان، خیلی زیبا میشه صورت انسان. پس انسان مسلمان هرگز صدقه نمیده به اینکه پیش مردم شناخته بشه و مردم بهش بگن که این خیلی کریمه، خیلی بخشنده است و اینا، بلکه این کار انجام میده به خاطر رضایت الهی. حالا هر کسی که هدفش غیر از رضایت الهی باشه، دیگه اون کار خوب انجام میده ولی ارزش و پاداشی نداره نزد خداوند. ارزش و پاداشی اگر فقط هدفش این بوده که بهش بگن انسان کریمی، انسان بخشنده است، خود تو دنیا بهش میگن، همون اجرشه، بس گفتن تو دنیا، دیگه اجر آخرتی براش نمیمونه. دوم از آداب عبادت صدقه اینه که صدقه از راه حلال باشه، یعنی این مالی که شما به دست میارید از راه درست و شرعی باشه، از راه حلال باشه. و وقتی میگیم من کسب طیب یعنی از راه حلال باشه، و این سبب قبول شدن اون عمل میشه و باعث بزرگ شدن اجر و پاداشش میشه. و ما در حدیث قبلی هم اشاره کردیم، گفتیم که وقتی کسی از روی اخلاص صدقه میده، ما تصدق، این روایت دیگری است، میگه ما تصدق احد بصدقه من کسب طیب، میگه هیچ کسی صدقه نمیده از مال حلال و خداوندم جز چیز پاک و پاکیزه رو قبول نمیکنه، الا اخذها الرحمن به، مگر اینکه خداوند با دست راستش قبول میفرمایند. و این کانت تمرة، و اگرم این صدقه یه خرما باشه، یعنی مقصود اینه که هر صدقه باشه، نه اینکه فقط یک چیز معینی باشه. حتی میگه اگر این خرمایی باشه، یعنی نهایت، یعنی انسان توجه نکنه به این که حالا این کمه یا این زیاده، نه،
در اسلام کمیت مهم نیست، کیفیت مهمه. در اسلام کمیت مهم نیست، کیفیت مهمه. اینی که مثلا بگم این 100,000 درهم داده، این 1 درهم داده، ما این 1 درهم رو ناچیزه بگیریم، یعنی نادیده بگیریم، بگیم نه به دردی نمیخوره. نه، چه بسا درهم هایی هستی از 100,000 درهم ارزشش بیشتره. ما در حدیث ما داریم که سبق درهم 100 درهم یا 100,000 درهم. سبق درهم 100,000 درهم. 1 درهم از 100,000 درهم هم ارزشش بیشتره. و میگه یکی از اصحاب فرمودن که رسول خدا چگونه میشه 1 درهم ارزشش از 100,000 درهم هم بیشتر باشه؟ پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودن که رجل له درهمان، یک مردیه، شخصی از 2 درهم داره، 1 درهمش خودش برای خودش نگه میداره، 1 درهمش هم صدقه میده. ولی شخصی هست که مال بسیاری داره، مال زیادی داره، خیلی مال داره، اصلا خودش هم نمیدونه چقدر مال داره. حالا اومد 100,000 درهمی از مالشو گرفت و صدقه داد. مثلا انگار که یه سوزن زده تو دریا، میلیاردها پول داره، 100,000 درهم داده، هیچی نیست. این آقا که 1 درهم داده نصف مالش داده. 2 درهم داشته، 1 درهمش داده. پس این 1 درهم ارزشش از 100,000 درهم بیشتره. حالا ما نگیم که آقا این یه خرما داد ارزشی نداره. نه، ممکنه همون سرماش همون خرما بیشتر نبوده، چند تا خرما بیشتر نداشته، یه خرماشو داده. پس پیامبر صلی الله علیه و این کانت تمر، اگر هم یه خرما باشه، فتربو فی کف الرحمن، میگه این همون یه دونه خرما در دست پروردگار پرورش داده میشه، حتی تکون اعظم من الجبل، تا اینکه از کوه هم بزرگتر میشه. کما یربی احدکم فلوه او فصیله، اونچنان که یکی از شما شتری که تازه متولد شده بزرگ میکنه تا اینکه بزرگ بشه. پس ما هرگز به دنبال این نباشیم که بگیم حالا این ارزش نداره، این نه کمه و این نه خوب نیست، حالا من زشت 1 درهم بدم یا نیم درهم بدم. نه، شما بدید، کاری نباشه. مهم اینه که انسان خودش رو عادت بده به صدقه دادن. صدقه دادن یعنی همت میخواد. همت میخواد. هر کس خداوند بهش توفیق نمیده. خیلی هستن که ثروت زیاد دارن ولی همت ندارن. خیلی هم هستن که ثروتی نداره ولی همت داره. وقتی نگاش میکنی ممکنه خودش استفاده نمیکنی ولی در راه خدا میده. پس ما باید این گونه باشیم. حالا انسان‌هایی هستن که ممکنه درآمدهای نامشروعی دارند، انفاق میکنن، اینا ارزشی نداره. مثلا کسی که تعامل میکنه با ربا، تعامل میکنه با فروختن چیزهای محرم، مثل فروختن مشروبات الکلی، فروختن به حساب چیزهای خبیث، گوشت خوک، یا مثلا چیزهای محرم، هر چیز باشه، اینها درست نیست. و اگر هم صدقه بدن صدقهشون پذیرفته نمیشه، چون پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید ولا یقبل الله الا الطیب، خداوند هرگز قبول نمیکنه مگر چیزهای پاکیزه. پس ما دقت بکنیم که اون چیزی که اخراج میکنیم از اموالمون اموال حلال باشه. خب، سومین آداب از آداب صدقه دادن صدقه است، اخراج صدقه. این عادت دادن خود به صدقه دادن خیلی مهمه. اگر انسان بخل ورزید و دستش نرفت برای صدقه دادن، دیگه نمیتونه صدقه بده. ولی اگر انسان تمرین بکنه، هی بده در راه خدا، بده، مثلا شما بده، روز 1 درهم، روز 2 درهم، روز 5 درهم، اشکال نداره، بده، فقط همت کن و اخراج بکن. این یه نوع عادت میشه برات، دیگه نمیتونی انفاق نکنی. اگر انفاق نکنی انگار مشکلات برات پیش میاد.
گره میخوره تو کارت. یه داستان حقیقی است. میگه شخصی تاجر و ثروتمند بود و زیاد ثروت داشت و به حسابدارش گفته بود که خب اجازه بهش داده بود که صدقات بده، به فقرا و مستمندان کمک بکنه. بعد از یک مدت دیگه گفت بس دیگه، این همه سال صدقه دادم بسه دیگه. به محاسبش یا حسابدارش گفته بود دیگه خلاص صدقه و اینا بند کن، دیگه کسی صدقه نده. خب میگه به مجردی که صدقات رو بند کرد، مشکلات پشت مشکلات براش به وجود اومد. بعد دید که حالا روز به روز مشکلات زیاد میشه، گرفتاری‌ها زیاد میشه، تمام کاراش متوقف شده. خب این شخص ثروتمند بود و شرکت ساختمانی داشت. میگه تمام گره خورده بود کاراش و همه ایستاده بود، تمام حالا داشت ضرر میکرد، روز به روز ضرراش بیشتر میشد، تا اینکه دوباره به محاسبش گفت که شروع کن برای انفاق دادن و به مستمندان و فقرا کمک کن. شروع کرد برای کمک کردن. میگه به مجردی که شروع شد دیدیم که از شهرداری تماس گرفتن که بله اون مشکلی که پیش من بود دوباره برطرف شد و کارتو شروع کن. این گونه نگاه کنید، صدقه دادن این گونه مشکلات رو حل میکنه و از بین میبره. ما در سوره قلم خود داریم که چگونه خداوند اون اموال رو وقتی که پدرشون فوت کرد و فرزندانش گفتن که دیگه به فقرا و مستمندان خبر نکنید تا حالیشون نشه که ما داریم محصولات رو درو میکنیم تا این نیان، و خداوند اموالشون رو نابود کرد و از بین برد. بعد پشیمون شدن. این نتیجه هست. ولی پدرشون انفاق میکرد، 1/3 خودش برمی‌داشت، 1/3 به فقرا میداد و 1/3 هم دوباره در زمین کاشت میکرد. 3 قسمت کرده بود. ولی فرزندانش گفته بودن که نه این زیاده، نه به فقرا دیگه ندید چیزی. بل مالشون از بین رفت، نابود شد. پس انسان باید دقت بکنه. اخراج کردن صدقه، دادن صدقه خیلی مهمه که انسان باعث میشه که شما امتحان کن وقتی که مشکلاتت زیاده انفاق بکن. نگاه کنید چگونه خداوند مشکلاتت رو یکی پس از دیگری از بین میبره. شما نمیدونید 1 درم 10 درم دارید به فقیری میدید، این فقیر اینقدر نیاز به اون داره که وقتی که به این 10 درم بهش میرسه چقدر خوشحال میشه، چقدر دعای خیر در حق شما میکنه و همین دعای خیر این فقیر بدبخت باعث میشه که گشایش در کار شما به وجود و خداوند به برکت دعای این انسان محتاج که واقعا از روی اخلاص برای شما دعا میکنه، چگونه خداوند مشکلات شما رو از بین میبره و فرج حاصل میشه. انسان باید دقت بکنه بده و زمانی میاد که دیگه کسی صدقه نمیپذیرد. کسی نیست که شما صدقه مالتو بهش بدید. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که تصدقوا فیوشک الرجل یمشی بصدقتی فیقول الذی اعطیها لو جئتنا بها بالامس قبلتها فاما الان فلا حاجة لی بها فلا یجد من یقبلها. میگه صدقه بدید، زیرا زمانی میاد که شخص صدقه تو دستش میره که صدقهشو بده، پیش هر که میره میگه لو جئتنا بها بالامس قبلتها، اگر دیروز اومده بودی قبولش میکردم، ولی الان نیازی ندارم دیگه، نیازم برطرف شده. فلا یجد من یقبلها، دیگه کسی پیدا نمیکنه که قبول بکنه. پس شما باید خوشحال باشید که کسی هست که صدقه شما بپذیرد. منت نذارید. لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی. با منت گذاشتن صدقات خود رو باطل نکنید. شما باید خوشحال باشید که یکی میاد و از شما درخواست میکنه که برادر انفاق بکن، برادر کار خیری شرکت بکن. شما باید خوشحال بشید، دستشو ببوسید، ممنون که این کار خیر رو به من پیشنهاد دادی. نه اینکه اخماتو تو هم میکنی، تو دلت هم 100 تا ممکن نفرینش بکنی.
نه، این نباشه این گونه. چهارمین آداب از آداب صدقه دادن، مقدم داشتن واجب بر مستحب. اولا واجب انسان اینه که اولا اون چی که بر او واجبه اخراج بکنه، یعنی صدقه واجب که همون زکات باشه. زکاتت وقتش رسیده، وظیفته که حساب بکنی و زکات مالت رو پرداخت بکنی. اینجا اولاتر اینه که اول صدقه واجب رو بدی، نه زکات واجب رو بدی، و این اصله. زیرا دادن زکات رکنی از ارکان اسلامه و خداوند هرگز سنت رو قبول نمیکنه تا اینکه فریضه ادا بشه. و بهترین چیزی که بنده به خداوند خودش رو نزدیک میکنه ادای فرائضه. و در حدیث قدسی هم ما داریم که و ما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیه. میگه بنده من خودش رو به من نزدیک نمیکنه به چیزی، یعنی که محبوب تر باشه نزد من مگر به اون چی که من بر او فرض کردم و فرض گردانیدم. پس فرائض مهمتر از سنت هاست. اول فریضه است که باعث این میشه که این شخص نزد خداوند محبوب بشه. از آداب دیگر عبادت صدقه، شناختن فقرا و محتاجین هست. اینه ما به دنبال محتاجین باشیم، محتاجین رو شناسایی بکنیم. یعنی همینطوری ندیم هر کی اومد بهش بدیم، نه، ما باید جستجو بکنیم، تحقیق بکنیم، به دنبال فقیر باشیم که کی واقعا نیازمنده، کی احتیاج داره. پس محتاجین رو از فقرا و مساکین و ایتام و ارامل اینها و کسانی که بدهکار هستند و کسانی که اهل صدقه هستند، اینها رو ما بررسی بکنیم، جستجو بکنیم، پیداشون بکنیم و به اینها بدیم، خصوصا زکات واجب. و همچنین سنت، زکات های سنت و صدقه بدیم به کسانی که واقعا محتاج هستند، نیاز دارند، تا اینها در حرام نیفتند. و خداوند در مورد صدقات واجب که همون زکات باشه، مستحقین زکات میفرمند انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمین وفي سبیل الله وابن السبیل فریضة من الله. این فریضه الهی است. حالا کی هستن؟ 8 صنف. اولا فقرا، مساکین، کسانی که مسئول جمع‌آوری زکات هستند، مؤلفه قلوب، کسانی که دلشون به اسلام میخواد نزدیک بشه، فی الرقاب، بردگان، غارمین، بدهکاران، و فی سبیل الله، کسانی که در راه خدا هستند جهاد میکنند، یا کسانی که اهل علم و اینا هستند در راه خدا جهاد میکنند، و ابن السبیل، و کسی که مسافره و در سفر گرفتاری براش پیش اومده، اینها اهل زکات هستند. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که به دنبال اهل حق باشیم و به دنبال اون کسی که نیازمند هست باشیم تا اینکه صدقه ما پذیرفته بشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.